سلام دوستان، امروز میخوام کتابی رو بهتون معرفی کنم که اولین بار در واتساپ نوشته شده. کتاب هیچ دوستی به جز کوهستان داستان تلخ یک تبعید 6 ساله است و بهروز بوچانی در این کتاب داستان تبعیدش به جزیره گینه نو رو بازگو میکنه. بهروز بوچانی متولد 1362 و دانش آموخته کارشناسی دانشگاه تربیت معلم تهرانه و کارشناسی ارشد جغرافیای سیاسی و ژئوپلیتیکش رو از دانشگاه تربیت مدرس تهران گرفته. او در هنگام زندگی در ایران مقالاتی رو در نشریه کردی وریا چاپ کرده بود. بوچانی بر اساس ادعای خودش به دنبال مشکلات روزنامه نگاری که در ایران دچار شده بود به خارج از کشور مهاجرت کرد و درباره علت پناهجوییش گفته ایران را ترک کردم چون یک بیخدا هستم و ایران یک کشور مذهبی است. چون نمیخواستم عمر خود را در زندان باشم از ایران به استرالیا آمدم، اما آنها در هر صورت من را در این جزیره زندانی کردند. بهروزم مثل خیلی از انسانها تصمیم میگیره برای داشتن یک زندگی بهتر مهاجرت کنه. او ابتدا به اندونزی میره و زمانی که برای بار اول قصد داشت به صورت غیرقانونی وارد استرالیا بشه قایقش غرق میشه و توسط ماهیگیران اندونزیایی نجات پیدا میکنه و این حادثه باعث میشه که بوچانی تمام اموالش رو از دست بده. بار دومی که بوچانی قصد مهاجرت به استرالیا رو داشت، نیروی دریایی سلطنتی استرالیا او و 75 پناهجوی دیگر رو دستگیر میکنه و اونها رو به بازداشتگاهی در جزیره مانوس میفرسته. جزیره مانوس نام جزیره‌ایه که متعلق به کشور گینه نو است، اما دولت استرالیا از سال 2013 این جزیره رو اجاره کرده و افرادی که قصد دارن به صورت غیرقانونی وارد استرالیا بشن و به این جزیره میفرسته و این جزیره رو به یه بازداشتگاه و تبعیدگاهی برای پناهجویان تبدیل کرده. بر اساس گزارش‌های سازمان حقوق بشر این جزیره دارای شرایط بسیار سخت و غیر قابل تحمل برای پناهجویان هست و شرایط نگهداری از آنها بسیار بیرحمانه و غیر انسانی توصیف شده. بهروز بوچانی نزدیک به 6 سال از عمر خودشو در این جزیره زیر آزار و شکنجه همزمان ماموران و بومیان میگذرونه و خاطرات روزانه خودشو و اتفاقایی که براش میفته رو می نوشته و به وسیله یه تلفن قدیمی و اپلیکیشن واتساپ برای دوستش امید توفیقیان میفرستاده. امید توفیقیان تمام خاطراتی رو که در طول 5 سال بوچانی براش فرستاده رو از فارسی به انگلیسی ترجمه میکنه و در سال 2018 در قالب کتابی منتشر میکنه. انتشار این کتاب سر صدای خیلی زیادی در رسانه‌ها به پا میکنه و نام بوچانی رو به سر زبونها میندازه. بوچانی در ژانویه 2019 برای کتاب هیچ دوستی به جز کوهستان برنده جایزه ادبی نخست وزیری ویکتوریا به ارزش $125,000 استرالیا میشه. اون برای شرکت در این مراسم اجازه نداشت از اردوگاه جزیره مانوس خارج بشه و در آوریل 2019 برنده جایزه ادبی ولز به ارزش $10,000 شد و در اوت 2019 برنده جایزه ملی زندگی نامه استرالیا که یکی از مهمترین جایزه ادبی استرالیاست میشه. مبلغ این جایزه $25,000 بود، ولی بوچانی اجازه خروج از جزیره رو نداشت و با استفاده از واتساپ در این مراسم شرکت کرد. چاپ کتاب و دریافت این جوایز باعث شد بالاخره در روز جمعه 3 مرداد 1399 سرانجام پس از 6 سال حبس در جزیره مانوس و همزمان با تولد 37 سالگیش دولت نیوزلند با درخواست پناهندگی بوچانی موافقت کنه. اداره مهاجرت نیوزلند اعلام کرد که به او حق اقامت دائمی در این کشور اعطا شده. در اردیبهشت 1399 نشر چشمه کتاب صوتی هیچ دوستی به جز کوهستان رو با صدای نوید محمدزاده به بازار کتاب عرضه میکنه. انتشار این کتاب در ایران با اجازه خود بوچانی بوده و نشر چشمه همچنین نسخه چاپی این کتاب رو به فارسی برگردونده و خود بوچانی هم بر ویرایشان نظارت کرده. بخش‌هایی از این کتاب در ترجمهش به فارسی حذف شده. داستان کتاب هیچ دوستی به جز کوهستان به سالهای تبعید بهروز بوچانی به جزیره مانوس اختصاص داره. او در یادداشت‌های روزانه خود
از آغاز سفر سخت و پرمخاطره‌اش تا دستگیری توسط ماموران استرالیایی و تبعید به جزیره و البته روزهای سخت زندگی در اونجا اشاره میکنه. این کتاب از روایتی گزارشگونه و پر از جزئیات برخورداره و نثر بوچانی نثری واقع‌گرایانه است. او سعی کرده بر اساس تجربیات روزنامه‌نگاریش بیشتر به شرح وقایع و اتفاقات بپردازه تا اینکه درگیر وصف احساسات و عوالم شخصی شه. یکی از ویژگی‌های این کتاب اینه که شخصیت‌های اون نامی ندارن و نویسنده سعی کرده با این تکنیک بار معنایی رو به سمت روابط انسانی و شرح رنج‌های موجود در اردوگاه ببره. هدف بوچانی از نوشتن این کتاب آشکارسازی اقدامات و رفتار وحشیانه ماموران تبعیدگاه مانوسه و در قسمتی از کتاب بوچانی میگه هیچ کس در این جزیره نباید احساس میکرد که کرامت انسانی داره. سیستمی که این زندان توسط آن اداره میشد سیستمی بسیار تحقیر کننده و آزاردهنده است. داستان کتاب هیچ دوستی جز کوهستان از جایی شروع میشه که بوچانی همراه چند همسفر دیگرش سوار بر قایقی اندونزی رو ترک میکنه. او در این بخش شرح کوتاهی درباره چند ماه آوارگی و گرسنگیش در جاکارتا میگه و توضیحاتی هم درباره دیگر همسفرانش میده، اما مخاطب رو با دلیل سفر و نحوه ارتباطش با قاچاقچی‌ها آشنا نمیکنه. او خواننده رو سوار بر قایقش میکنه و شبی سیاه و تاریک رو در اقیانوس روایت میکنه که قایق سوراخ شده و همه مسافران به دریا میافتند و در مواجهه با مرگی قریب الوقوع توسط قایقی ماهیگیری نجات پیدا میکنند. کتاب در ادامه به سراغ زمانی میره که بوچانی با اینکه همه داراییش رو از دست داده بار دیگه سوار بر امواج به سوی استرالیا میره. با اینکه این بار موفق میشه پاشو در خاک استرالیا بذاره، اما توسط ماموران به جزیره استوایی مانوس تبعید شده و 6 سال رو در این جزیره میمونه. سراسر این کتاب شرح روزها و شبهای پررنجیه که بوچانی و دیگر پناهجویان در این جزیره زندگی میکردند. از تحمل گرمای بیش از حد جزیره گرفته تا رفتار خشن ماموران، خطر مالاریا و دیگر بیماری‌های واگیردار، تفاوت‌های فرهنگی فاحش میان زندانیان، کمبود آب و وسایل بهداشتی، نبود وسایل ارتباط جمعی، ازدحام بیش از حد جمعیت حاضر در جزیره و همه آنچه که میتوان در کلمه رنج خلاصه کرد. برای درک بهتر بخش‌هایی از این کتابو براتون میخونیم. زمین آن زندان ناامید کننده ترکیبی بود از آهک و خاک و شنهای ریز سفیدی که مرتب به پای آدم میچسب، مخصوصا با آن دمپایی‌های لاانگشتی پلاستیکی. در سرتاسر کمپ جوی‌های فاضلاب آشپزخانه و دستشویی‌ها جاری بود و معجونی از کثافت گندیده رو به خورد گیاهان استوایی میداد. بوی لجن سفره رنگینی ترتیب داده بود برای پشه‌های ریز و درشتی که در آسمان آن جوی‌ها مرتب در حال گردش بودند. اینجا دیگر کجا بود و این دیگر چه زندانی بود؟ یا در قسمت دیگه از کتاب میگه آنجا جنگل آدم‌هایی بود که به گونه عجیب دسته شده بودند. ساده ترین راه برای کسب این هویت پوچ شکل دادن یک گروه بود. اینکه خودت را به کسان دیگری که حدس میزنی هویت اشتراکی با تو دارن گره بزنی، به آدم‌هایی که در این دستاورد با تو شریک خواهند بود. انگیزه یک چیز بود، فرار از خطر و وحشتی که قدرت این رو داشت که تو و هر کس دیگه رو خورد کنه و به زیر بکشه. همیشه وابسته بودن به یک گروه یا یک هویت جمعی سرپوشی بر تنهایی انسان است، راهی میان برد برای فرار از آن. خیلی ممنون دوستان که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. اینجا کانال نیمکت، ما در این کانال به شما کتاب معرفی میکنیم و با همون کتاب ها رو بررسی میکنیم. لایک و کامنت اجباری نیست، ولی با لایک و کامنت هاتون میتونید از ما حمایت کنید. و تا ویدیوی بعدی، خدا حافظ.